دکتر حسین بهاروند، استاد ممتاز و مؤسس پژوهشکده زیستشناسی و فناوری سلول‌های بنیادی پژوهشگاه رویان در سال 1374 به پژوهشگاه رویان پیوست و پس از چند سال پژوهش در سال 1382 توانست برای اولین بار در ایران سلول‌های بنیادی رویانی انسانی را تولید کند. در سال 1387 نیز به همراه همکارانش موفق به تولید سلول‌های بنیادی پرتوان القایی انسانی شد. این فعالیت‌ها او و همکارانش را قادر ساخت تا شاخه‌های مختلف پزشکی بازساختی را در ایران پایه‌گذاری کنند. ایشان تاکنون بیش از 30 جایزه ملی و بین‌المللی از جمله جایزه رازی خوارزمی آیسِسکو، آکادمی علوم جهان TWSA، یونسکو و جایزه مصطفی را دریافت کرده است. سال 69 اولین سالی بود که کنکور 2 مرحله‌ای شد. مرحله اول درس عمومی و مرحله دوم درس تخصصی که هر دوتاش هم تستی بود و یه مدت زمانی هم بین این 2 مرحله فاصله بود. شب کنکور مرحله دوم هر کاری کردم خوابم نبرد. تا صبح بیدار بودم. همه اعضای خانواده‌ام از یه هفته قبل رفته بودن خرم‌آباد، عروسی پسرمون. صبح کنکور با سردرد از خونه رفتم بیرون تا سر جلسه کنکور که تو زرینشهر برگزار میشد شرکت کنم. روز اعلام نتایج منتظر اومدن پدرم و مادرم از زرینشهر بودن که روزنامه اعلام نتایج رو با خودشون بیارن. وقتی که اومدن صدا زدم آقا قبول شدم و آقا هم از همونجا جواب داد، کد رشته رو گفت. به سرعت داخل خونه رفتم، دفترچه رو باز کردم و دیدم زیستشناسی محض دانشگاه شیراز قبول شدم. چقدر خوشحال بودم. یعنی خدا خواست و درست چیزی که میخواستم قبول شدم. بعدها که کارنامه کنکور رو دادم فهمیدم با پزشکی اصفهان فقط 1 نفر فاصله داشتم. یعنی شاید اگه شب کنکور مرحله دوم میخوابیدم و 1-2 تست بیشتر میزدم کلا مسیرم تغییر میکرد. جالبه که اولین نفری بودم تو کل فامیل که وارد دانشگاه میشدم. با یکی از دوستانم به نام ایمان خدادادی به شیراز رفتم. وقتی رسیدیم به خانه مادر بزرگش رفتیم. بعد از صرف صبحانه به سمت محل ثبت نام دانشگاه رفتیم. هم دیدن شهر شیراز واسم جذابیت داشت و هم قبولی تو دانشگاه و اونم رشته مورد علاقه خودم. دانشگاه شیراز هم مثل قالب دانشگاه‌ها خوابگاه محدودی داشت و این مسئله زندگی و درس خوندن رو واسه کسایی مثل من که از شهرستان اومده بودن سخت میکرد. پرسان رفتم مسافرخانه پیدا کردم و رفتم داخل. اونجا با 3 تا دانشجوی دیگه که اونام دنبال اتاق بودن آشنا شدم. به طور اتفاقی فهمیدم که اونها هم لور هستن. شاید تنها وجه اشتراک ما هم همین بود که هممون از یه استانیم. تنها جای مسافرخونه که خاطره تلخی ازش دارم حمومش بود. هر وقت می‌خواستیم حموم بریم وحشت داشتیم چون فوق‌العاده کثیف بود و از سرنگایی که معتادایی که اونجا رو اجاره می‌کردن تو حموم پر بود. البته ما به اندازه جیبمون تونسته بودیم جا بگیریم ولی وقتی هم حموم و هم مسافرخونه رو تو این حد کثیف می‌دیدیم تصمیم گرفتیم از اونجا بریم. با اینکه فقط 1 هفته از اسکانمون گذشته بود، یه روز اومدم به بچه‌ها گفتم باید بگردیم دنبال جای بهتری و از اینجا بریم. بچه‌ها هم موافقت کردن و افتادیم دنبال خونه. چون پولمون کم بود، مجردم بودیم، به این آسونی‌ها خونه گیرمون نمی‌اومد. همیشه بنگاه‌ها می‌پرسیدن متأهلید یا مجردید؟ میگفتم به مجرد جماعت خونه نمیدیم. معمولا روزا یا بعد از ظهرایی که کلاس نداشتیم تو خیابونای اطراف دانشگاه چرخ می‌زدیم و تو بنگاه‌ها دنبال خونه می‌گشتیم. هرچی می‌گشتیم خونه پیدا نمی‌کردیم. 3 هفته دنبال خونه گشتیم تا بالاخره جور شد. یه خونه ویلایی تقریباً 50-60 متری که حدود 100 متر هم حیاط داشت اما خیلی قدیمی بود. یه هال و یه اتاق و یه آشپزخونه و حموم خیلی کوچیکی تو طبقه همکف و یه اتاق هم طبقه بالا داشت. چون خونه بزرگ و پول اجاره هم زیاد بود مجبور شدیم با چند تا دانشجوی دیگه هم صحبت کنیم که با ما همخونه بشن. در نهایت 4 نفر دیگه هم به جمع ما اضافه شدند و شدیم 8 نفر. قراردادمون 1 ساله بود با 36,000 تومان پول پیش که باید نفری 4,500 تومان میدادیم. اون زمان این پول زیادی بود و ما خودمون اینقدر نداشتیم. از پدرانمون خواستیم و اونا هم برامون فرستادن. مقداری هم کرایه ماهانه میدادیم.
خونه هیچی نداشت به جز یه پکیج گازی. بقیه وسایل رو باید خودمون می‌خریدیم. مکد، زیلو، چیزای دیگه مثل ظرف و پتو رو که واسه زندگی ساده لازم بود و از خونه هامون آوردیم و زندگی رو توی این خونه مجردی شروع کردیم. ما 4 نفری که از قبل با هم بودیم پایین مستقر شدیم و آن 4 نفر جدید رفتن بالا. یکی از اونا به اسم محمد رضایی اهل ساری و همکلاسی من بود. اتفاقا اینجا هم دانشگاه نزدیک بود و با دانشگاه حدود 10-15 دقیقه پیاده روی داشت. معتقدم که موفقیت حاصل شادیه، نه شادی حاصل موفقیت. همیشه با نداشته هامون زندگی کردیم و شاد بودیم. شاهد این مسئله هم شلغم خوردن‌های مداوم ما تو روزهای سرد سال بود. همه ما از لحاظ مالی ضعیف بودیم و نمیخواستیم مریض شیم تا کارمون به بیمارستان و دوا و دکتر بکشه. میگفتیم چی خوبه بخوریم که مریض نشیم. میوه که گرون بود و نمیتونستیم بخریم، بنابراین شلغم میخریدیم. دقیقا تمام پاییز و زمستون و هر شب شلغم داشتیم. شبهای سرد سال ساعتهای 11-12 شاید هم دیرتر با هم می نشستیم و شلغم و شام ساده‌ای مثل نیمرو می خوردیم. بعد از اینکه امتحانات ترم اول رو دادیم و رفتیم به تعطیلات و برگشتیم به دانشگاه، هنوز 40 روز از ترم نگذشته بود که تعطیلات عید شروع شد. دوباره با اتوبوس اومدیم فولادشهر. عید سال 1370 بود. تازه رسیده بودم فولادشهر که کار موقتی به من پیشنهاد شد. با اینکه دانشجو بودم و تازه اومده بودم پیش خانواده، قبول کردم و تمام عید رو رفتم سر کار. قضیه از این قرار بود که از اطراف ذوباهن اصفهان کلی آهن قراضه جمع می‌کردن می‌آوردن و تو کوم می‌ریختن. یکی از دوستان آقا که از موضوع خبر داشت به من پیشنهاد داد که شما هم بیا برو اونجا کار کن، پول خوبی میدن. برای هر روز 300 تومن مزد میدن. دوستی به نام محمود ارشدی داشتم که همکلاسی دوران دبیرستانم بود و همون سال قبولی من جغرافیای دانشگاه اصفهان قبول شده بود. هم تیپ خودم بود. به اون زنگ زدم گفتم محمود، ذوب‌آهن یه کاری برای روزهای تعطیل عید هست، میای بریم؟ گفت آره. فردا صبحش رفتیم کارخونه. ما آهنا رو یکی یکی از زیر خاک و لابلای آتش‌خالا در می آوردیم و میریختیم پشت نیسان و راننده میبرد و تو کارخونه خالی میکرد. چون آهن قراضه ها روی هم انبار شده بودند یا زیر خاک بودند، ماشین که میرفت خالی کنه ما دو مرتبه میرفتیم و در می آوردیم و یک جا تلمبار میکردیم و وقتی برمیگشتیم دوباره سری بار میزدیم. تعطیلات که تموم شد برگشتیم شیراز و دوباره شروع کردیم به درس خوندن. از ترم سوم به اتاق 102 تو طبقه اول خوابگاه دستغیب رفتیم و با آقای غلامرضا زمندی که از همکلاسی‌هایم بود آشنا شدم. تو دانشگاه یه استادی داشتیم به نام دکتر مارک گتنر که آلمانی تبار بود و از آمریکا اومده بود، اما چون خانومش ایرانی بود تو ایران ساکن شده بود و از قبل انقلاب تو دانشگاه شیراز تدریس میکرد. واسه دوره کارشناسی زیستشناسی سلولی تدریس میکرد. اصلا هم فارسی حرف نمیزد و تدریسش هم کلا به زبان انگلیسی بود. روزی شنیدم که علاوه بر زیستشناسی سلولی درس عملی میکروسکوپی زیستشناسی سلولی هم ارائه میده. این درس عملی و اختیاری میکروسکوپی رو خیلی معدود ارائه میداد و هر بارم بیشتر از 2 تا دانشجوی کارشناسی نمیگرفت. سال سوم میخواستم این درس رو بگیرم، اما حتی به اندازه بیان درخواستم هم انگلیسی بلد نبودم تا چه برسه به اینکه بفهمم اصلا چی میگه این استاد. اصلا نمیدونستم چجوری باید با این استاد صحبت کنم. هنوز درسم با ایشون بر نداشته بودم که منو بشناسه. با اینکه درس اختیاری بود و حتی به زبان انگلیسی ارائه میشد، اما میخواستم حتما اونو بردارم. علت اینکه سراغ دکتر گتنر و این درس رفتم چی بود؟ این بود که همه چیز رو به عشق جنین شناسی میخوندم و فکر میکردم با گذروندن این درس فردی دست به آچار تو دنیای ابزارهای سلولی میشم و بعدها دیدم که این حس چقدر درست بوده. آنچه در اینجا گفته شد برش‌هایی از کتاب سلول‌های بهاری به روایت دکتر حسین بهاروند است که خاطراتی از تولید و توسعه دانش سلول‌های بنیادی در کشور را بیان می‌کند. در ادامه اینکه سلول‌های بنیادی دقیقاً چیست و چه کاربردی دارد و پژوهش‌های صورت گرفته در آزمایشگاه زیستشناسی رویان دقیقاً به چه کاری می‌آید در این کتاب بیان شده است.
یک بار فردی که حدود 20 سال بیماری پوستی برص یا همون لکوپیس داشت و درمانی واسش پیدا نکرده بود به رویان اومد و ما از همون جایی که پوستش سالم بود نمونه برداری کردیم و بعد سلولهای اون رو از هم جدا کردیم. برخی از این سلولها که رنگینه بودن رو به محل لکوپیس تزریق کردیم. خوشبختانه بعد از مدتی لکه ها بهبود پیدا کرد. یعنی با سلول درمانی تونستیم بیماری رو که مدت 20 سال با هیچ راهی درمان نشده بود و درمان کنیم. راهی که الان دیگه روش مرسوم واسه درمان این بیماریه و از سازمان غذا و دارو و وزارت بهداشتم مجوز گرفته. یادم میاد همون ابتدا که این موفقیت رسانه‌ای شده بود، روزی یه خانمی تماس گرفت و گفت موضوع رو از تلویزیون شنیدم، تو قسمتی از بدنم لک قرار داره و میخوام به زودی ازدواج کنم، بنابراین میخوام تحت این عمل پیوند سلولی قرار بگیرم. فرد دیگری که با سلول درمانی درمانشون کردیم یه بیماری عروقی داشت که تا قبل از اون روش درمانی واسش پیدا نکرده بودن. روش درمانی معمولش قطع عضو بود. گاهی اوقات رگی که به سمت پا میره به دلیل سندروم برگر بسته میشه و در نتیجه پزشکان مجبور میشن پا رو از زانو قطع کنن. تو تعاملی که با بیمارستان سینا و سپس با بیمارستان شریعتی داشتیم، با همکاری آقای دکتر ظفرقندی و دکتر مولوی و همکارانشون از مغز استخوان 40 بیماری که قرار بود پاشون قطع بشه مقدار سلول بنیادی جدا کردیم و به ماهیچه تزریق کردیم که الحمدلله 33 نفرشون از قطع عضو نجات پیدا کردن. اینا تنها چند نمونه از بیماری‌هایی بودن که با سلول‌های بنیادی درمان کردیم. البته باید واقع‌بین باشیم و خودمون رو بزرگتر از حد نبینیم، چرا که هنوز خیلی از بیماری‌ها هستن که حتی با سلول درمانی هم نتونستیم راهی واسه درمانشون پیدا کنیم. تو این راه فقط باید تلاش کنیم و به آینده امیدوار باشیم.